داستان خرید انبوه جنگندگی ویگن توسط ایران از سوئد. ایران به دنبال خرید چه جنگنده‌ای از سوئد بود؟ خرید چند صدتایی هواپیمای ساب 37 در دهه 90 میلادی توسط ایران. جنگنده‌ای که برای آخرالزمان و بدترین شرایط ممکن ساخته شده بود. داستانی جذاب در مورد خرید جنگنده توسط ایران از سرزمین وایکینگ ها. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از کانال خودتون. پس از خفتن آتش جنگ و از بین رفتن محدودیت‌های خرید و فروش تسلیحات بین‌المللی در ایران بود که فرمانده وقت نیروی هوایی یعنی شهید ستاری در تکاپوی نوسازی ناوگان آسیب دیده ایران به هر دری میزد و به برگ تاریخ ایران نه تنها در بازار کشورهای بلوک شرقی مثل شوروی و چین، در بازار اروپا نیز به دنبال خرید جنگنده‌های با کیفیت اروپایی هم بود. که یکی از جدی‌ترین تلاش‌های ایران بسته شدن قرارداد خرید ویگن با سوئد بود. جنگنده‌ای که قرار بود به شکل بسیار انبوه و در مقیاس چند صد فروندی وارد کشور بشه. ولی خب متاسفانه با سنگ‌اندازی‌های آمریکا و شهادت شهید ستاری نتونست وارد ایران بشه. جنگنده‌ای تک موتور و ارزون قیمت که از اویونی که مشابه با جنگنده F-14 های خودمون استفاده می‌کرد و قرار بود به عنوان ستون فقرات ایران وارد کشور بشه. و خب داستان خرید J-37 ویگن جزو داستان‌های کمتر شناخته شده ایرانیه که ما افتخار اینو داریم که براتون روایتش بکنیم. این ویدیو به شکل کلی به 3 بخش تقسیم میشه. بخش اول آشنا شدن ایران با ویگن سوئد، بخش دوم معرفی J-37 ویگن، بخش سوم خرید و سرنوشت نهایی ویگن برای ایران. همچنین پیش از شروع برنامه امروز خیلی خوشحال میشیم که با لایک و کامنت از ما حمایت بکنین و امیدوارم از دیدن این برنامه زیبا لذت ببرید. بخش اول آشنا شدن ایران با ویگن. نیروی هوایی ایران رو میشه مثال بارزی از عرش به فرش رسیدن دونست. نیروی هوایی که در دهه 50 شمسی به تنهایی به اندازه نصف کشورهای کل خاورمیانه جنگنده داشت و با قراردادهای جدیدی که داشت قرار بود تا آخر دهه 60 شمسی بیش از 600 تا 800 فروند جنگنده رو تحویل بگیره که 300 فروند F-16، 70 فروند تامکت و 7 آواکس E-3 تنها گوشه کوچک از قراردادهای بسته شده شاه ایران با آمریکا بود. در واقع شاه ایران با این خریدهای گسترده قصد داشت تبدیل به بزرگترین قدرت نظامی کل خاورمیانه بشه و ایران با قدرتی که به دست می آورد میتونست بازار جهانی نفت رو تحت کنترل خودش بگیره که این یعنی ایران بالاخره اهرم فشاری بر کل جهان در شرق و غرب به دست می آورد و کشورهای صنعتی برای اینکه کارخونه‌های تشنه نفتشون رو تامین بکنن ناچار بودن با ساز ایران برقصن. اما خب با تغییر قلم سرنوشت بود که در ایران انقلاب شد و پس از اون هم جنگی تلخ بر کشور تحمیل شد و کل برنامه‌های دولت جدید برای بهبود وضعیت مردم در سایه جنگ نقش برآب شد و به جای آبادانی و صلح سایه جنگ بر زندگی مردم حاکم شد. ولی در این بین بود که نیروی هوایی ارتش وظیفه خودش دونست که سایه جنگ را از روی شهرهای ایران دور نگه داره و تلاش 8 ساله نیروی هوایی برای دفاع از مام میهن شروع شد. نبرد فرسایشی بین نیروی هوایی ایران در حالی که در تامین قطعات جنگنده‌های خودش هم ناتوان بود و به جز چند فروند جنگنده که به شکل قاچاقی و توی کانتینر تونسته بود وارد بکنه، با عراقی که توسط شوروی و فرانسه با بهترین جنگنده‌های وقت ساپورت میشد، رأس نیروی هوایی ایران رو کشید. و اگه خلاقیت‌ها و تلاش‌های فرماندهی وقت نیروی هوایی یعنی شهید ستاری نبود، عملاً نیروی هوایی ایران از نیمه دوم جنگ کلاً از دور جنگ خارج میشد. و خب ایشون تونستن با وجود تحریم‌هایی که بر ضد ایران اعمال شده بود به شکل قاچاقی و کانتینری 15 جنگنده از اتیوپی و چیزی بین 15 تا 20 فروند جنگنده و قطعات جنگنده از ویتنام وارد کشور بکنن. یک کمی از توان از دست رفته ایران رو بازیابی بکنه و پس از 8 سال از ناوگان 550 فروندی ایران تنها 150 تا 200 فروند جنگنده فعال باقی بود. عملاً 1/3 ناوگان کشور یا نابود شده بودند و 1/3 باقی هم زمینگیر شده بودند و فرقی با جنگنده‌های از بین رفته نداشتند. ولی خب با تمام سختی هایی که بود جنگ ایران تموم شد و ایران فرصت بازسازی ناوگان از دست رفته خودش رو با پایان تحریم های بین المللی و بهبود روابط با شوروی به دست آورد. ولی خب حقیقت ماجرا اینه که با وجود پناهنده شدن چیزی بین 120 جنگنده از سوی عراق به ایران
و خریداری 24 فروند سوخو 24 و 18 تا 20 فروند میگ 29 از شوروی و 56 فروند جنگنده F7 ایرگارد شهید ستاری از وضعیت ناوگان فعلی خودش اصلا راضی نبود و باز هم به دنبال گسترش نیروی هوایی خودش بود. چون نیروی هوایی ایران با وجود خریدهایی که کرده بود نسبت به قبل باز پسرفت کرده بود و این پسرفت هم در کمیت نیروی هوایی بود و هم در کیفیت. از طرف دیگه هم بسیاری از کادری‌ها و خلبانان نیروی هوایی هم اصلا با جنگنده‌های شرقی مشکل داشتن و حاضر نبودن خلبان این جنگنده‌ها بشن و در کل بدنه نیروی هوایی خواهان ناوگانی مدرن از غرب بود. پس اینجا بود که تلاش‌های شهید ستاری برای خرید جنگنده از اروپا شروع شد. در اون زمان در اروپا 3 تولید کننده هواپیما وجود داشت، یعنی فرانسه، انگلیس و سوئد. ولی خب حداقل تا سال 1377 یعنی تا رسیدن دولت جناب آقای خاتمی هر دو کشور فرانسه و انگلیس رابطه خوبی با ایران نداشتن و جانبداری دو طرف در روابطشون با ایران کاملا محسوس بود. که البته ناگفته نمونه که بعدها در اواخر دهه 70 فرانسوی‌ها رابطه‌شون با ایران یه دفعه گل کرد و حتی پیشنهاد فروش 150 فروند جنگنده میراژ F1 رو به ایران هم دادن که توسط ایران رد شد. اما به هر حال داستان ما به پیش از این اتفاقات و دقیقاً در همین سالهای پس از جنگ برمیگرده که در ریشه ارتباطات ایران با فرانسه و انگلستان کاملا بسته بود. پس کارشناسان نیروی هوایی راهی کشوری در سرزمین وایکینگ ها شدند، یعنی کشور سوئد. و جنگنده سوئدی J37 مشهور به ویگن چشم کارشناسان ایرانی رو حسابی گرفت. بخش دوم، تاریخچه و قابلیت‌های ویگن. کشور سوئد رو میشه جزو معدود کشورهای سازنده جنگنده در اروپا دونست که همیشه توان هوانوردیش در سایه فرانسه و آمریکا دیده نمیشه و یه جورایی تمامی جنگنده های ساخت این کشور برای رفع نیازهای خودشونه که البته به تازگی گویا تونستن آخرین جنگنده ساخت خودشون یعنی گریپن رو در آمریکای جنوبی به فروش برسونن. ولی خب توان صنایع هوایی سوئدی ها از زیر چشم متخصصان نیروی هوایی و شخص شهید ستاری پنهان نموند و تیمی از متخصصین ایرانی با جیبی پر از پول راهی این کشور شدند و به بررسی پیشرفته ترین جنگنده سوئدی ها در دهه 90 پرداختند، یعنی J37 مشهور به ویگن. ویگن رو میشه به نوعی یه جنگنده با طراحی بال دلتا دونست که با اینکه اساساً نسل 3 بود ولی به دلیل موتور توربوفان و رادار و کامپیوترهایی که داشت در رده جنگنده های نسل 4 هم قرار میگرفت. ولی چون با جنگنده های موفقی مثل F14 و F15 و میراژ ها هم عصر بود، هیچگاه نتونست به موفقیت تجاری و نظامی مشابه با دوستان غربی خودش برسه. اما خب دیگه برسیم به ویژگی های ویگن. در واقع ریشه طراحی ویگن برمیگرده به رقیب شرقی قدرتمند سوئد یعنی شوروی. و طراحان سوئدی این جنگنده رو با این طرز تفکر طراحی کردن که با غولی مثل شوروی درگیر جنگ شدن و بدترین سناریوهای ممکن رو توی طراحی ویگن جا دادن که باعث شده توی جهان به جنگنده آخرالزمانی شناخته بشه. اما دلیل این لقب چیه؟ دلیل این مسئله اینه که این جنگنده برای این اساس طراحی شده که بتونه روی خیابون‌ها هم فرود بیاد و برای اینکه تعمیرات نگهداریش هم در هر نقطه قابل انجام باشه و به همین دلیل صد دریچه برای دسترسی به موتور، کامپیوترها و دیگر تجهیزات هواپیما رو داراست. و این 100 پنل دسترسی به طوری با دقت انجام شده که برای تعمیرات و چک‌های پروازی هواپیما حتی به نردبون هم نیاز نداره. سابسیون 7 داستان ما میتونست بالای 2 ماخ سرعت داشته باشه. به لطف موتور توربوفان RM8 خودش 16200 پوند قدرت در حالت بدون پسسوز داشت که میتونست 7 تن سلاح رو در 7 جایگاه سلاح خودش حمل بکنه. اکثر بخش این جنگنده از آلومینیوم هوایی بود که در بعضی بخش‌ها تیتانیوم هم یافت میشد. همچنین جنگنده برای اولین بار مجهز به بال دلتای دندانه‌ای شدش که با ترکیب 2 بالچه کوچکی که در جلو داره میتونه در کوتاه‌ترین باندهای فرود و حتی خیابون‌ها هم به راحتی عملیات بکنه. اما ویگن داستان ما برخلاف ظاهر جذابی که داره خیلی جنگنده مانورپذیری نبود و قدرت مانور ویگن در مقایسه با میگ 29 و حتی F16 هم در جایگاه بدتری قرار می‌گرفت. یه جورایی به ریشه طراحیش برمیگرده. همچنین خلبانان این جنگنده به پشت دید مناسبی هم نداشتن و در پشت کانوپی بدنه جنگنده بود. اما با تمام این تفاصیل ویگن یه برتری به نسبت جنگنده های ساخت شرق داشت و اونم داشتن متحدین و تکنولوژی اروپا بود. در واقع به دلیل بکارگیری کامپیوتر و قطعات اروپایی بود که جنگنده ویگن رو میشه یه جنگنده نسل 3.5 دونست که از کامپیوتر، رادار داپلر و سیستم ناوبری جنگنده F14 خودمون استفاده میکرد
که البته در مقایسه با تجهیزات نصب شده روی تامکت از قدرت پایینتری به خاطر کوچکتر بودن ویگن برخوردار بود. ولی خب در کل از همون فناوری و قطعات استفاده شده بود، به طوری که رادار این جنگنده به جای 300 کیلومتر برد تامکت ها تنها چیزی بین 75 تا 80 کیلومتر برد کشف داشتن. ولی برخلاف تامکت توان شناسایی اهداف زمینی رو هم داشتن. همچنین خلبان مجهز به حادی بود که تمام اطلاعات رو در دسترسش میذاشت و از بعد تسلیحات نیز مجهز به موشک اسپارو و سایت واندر بود و میتونست کل سلاح‌های هوا به هوایی غربی من جمله آمریکایی و حتی فرانسوی رو هم استفاده بکنه، که چون ایران خودش هم از همین تسلیحات استفاده میکرد، برای ایرانی امکانات ویگن یه معجزه عالی بود. چون ایران میتونه ضمن خرید این جنگنده تجهیزات سلاح‌های مورد نیاز تامکت‌ها و دیگر ناوگانی هم که در اختیار داشت رو تامین بکنه. و خب همه این مزیت‌ها از متخصصین ایرانی و به ویژه خود شخص شهید ستاری به دور نبود. بخش سوم، خرید ویگن توسط ایران. پس از مشاهده مشخصات و ویژگی‌های جنگنده J37 و گزارش نتایج تست‌هایی که توسط خلبانان با تجربه ایران که توی جنگ هم شرکت داشتن مثل تیمسار زعیم شده بود، شهید ستاری تیمی از ایران رو برای بستن قرارداد خرید J37 راهی سوئد کرد و تیم دوم ایرانی به شکل تخصصی تر این جنگنده رو دوباره ارزیابی کردند و پس از گرفتن تاییدیه‌های نهایی از طرف ایران بود که دو طرف بر سر میز مذاکرات نشستند. خوشبختانه در اون زمان، یعنی در سال 1372 که شهید ستاری زمامدار نیروی هوایی بودن، همه چیز در بهترین وضعیتش بود و بودجه کافی هم برای خرید تعداد کافی این جنگنده در اختیار تیم مذاکره کننده ایرانی قرار داده شده بود و سوئدی ها هم که داشتن برای اولین بار این جنگنده رو صادر می‌کردن، بسیار از تیم ایرانی استقبال کرده بودند و همگی پیشنهاداتی که ایران داده بود رو قبول کرده بودند. از جمله این پیشنهادات میشه به تامین قطعات مشابه با تامکت، تامین سلاح‌های خارجی ویگن ها مثل نسخه‌های جدیدتر اسپارو و سایت واندر و سیستم‌های جنگ الکترونیک اشاره کرد که توانایی نصب روی سایر هواپیماهای غربی ایران رو مثل فانتوم و F5 رو داشتن. البته ناگفته نمونه، چیزی در مورد تعداد قطعی خرید این جنگنده در دسترس نیست، چون در رده‌بندی محرمانه و توی پوشه‌های خود ستاد کل نیروهای مسلح تنها این عدد ذکر شده. ولی خب احتمالاً سفارش اولیه نیروی هوایی ایران چیزی بین 36 تا 48 فروند جنگنده ویگن تخمین زده میشه که با حق انتخاب و خرید 100 فروند جنگنده دیگر پس از کسب رضایت ایران سفارش داده میشدن. و خب همه چیز دیگه در آخرین مراحل خودش بود و تقریباً کل این فرآیندها یه سالی به طول می‌انجامید که متاسفانه در 15 دی 1373 بود که شهید ستاری فرمانده نیروی هوایی ایران در طی سقوط هواپیماشون به شهادت رسیدن و نیروی هوایی که داغدار بزرگترین فرمانده نیروی هواییش در بعد از انقلاب شده بود، چند ماهی کل جریان خرید J37 رو به شکل راکت در آورد تا فرماندهان جدید این نیرو کم کم کارو دستشون بگیرن. ولی خب متاسفانه بعد شهادت شهید ستاری بود که آمریکا وارد معامله جدید ایران با سوئد شد. آمریکا دوباره مشابه با کاری که با شرکت آگوستابل ایتالیا کرد، با شرکت هواپیمایی حساب سوئد کرد و ضمن تهدید کردن این شرکت، دولت سوئد رو هم تحت فشار گذاشت تا از امضای نهایی و ارسال جنگنده ها به ایران خودداری بکنه. و خب از اونجایی که مردای سرزمین واکینگ ها مثل قدیم دیگه نیستن، حرف آمریکایی ها رو گوش دادن و کل جریان خرید J37 ویگن توسط ایران با سنگ اندازی آمریکایی ها و شهادت شهید ستاری به تاریخ پیوست. و ایران مهمترین فرصت خرید جنگنده از اروپا که در زمان شهید ستاری به دست آورده بود رو از دست داد. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خدایا رو نگهدار.